اللهم صل علی محمد و علی محمد. इस वक्त जरी का दरवाज़ा खोला गया है जी और मुतवल्ली शरीया है और अल्हम्दुलिल्लाह को ये तौफीक नसीब हो रही है कि अंदर जाकर जरी की ज़ियारत कर रहे हैं। ज़रा अंदर से भी दिखा दीजिए जरी को। असल जरी है محمدی های صلوات حسون حسون السلام علیکم. بفرمایید. لا هلا ما في مجال. از شوق علی سفره به اندازه یک شب انداخت به شکرانه نوری که رسیده کاشانه اهل دل و میخانه اصلی دنیا و سماوات و عوالم روشن زودتر اگر تخلیه کنم اسم خوش او گل شده در شهر مدینه به چه گلی چشم و دلت فاطمه روشن لبخند نشسته به لب حضرت ساقی